مثل ما بچشی طعم آزادی و از زندگی نباشی تو ناراضی و خوشا بشه آگیل و پیش بشه بازی و ممدیسی ببینی اینجا آبادی و مثل ما بچشی طعم آزادی و از زندگی نباشی تو ناراضی و خوشا بشه آگیل و پیش بشه بازی و من رفتی بهش ولی جات خالیه، نیستی ببینی شکم سیر شهالیه، شام گوشت تازه غذا مرغ و پلو، صبون و شیر و کره اصلی از جلو، پول نفومی یا در خونه تحویل میده، همه دائما ای قربون هم میره، جوونا همه سالم و تندرستن، نه تو خط مواد و نه اهل قرصن، همه چی از سخون و غرقن در خوشی، دیگه زیر صفر آمار خودکشی، همه متفکر و کسی معترض نیست، قانون برقرار و منحرف نیست، همه چی استاندارد تعریف شده، مد و بیمه و زیر و بر تامین شده، هر کارگری یه ویلا توی شما اصلا نخواسته بهش تحمیل شده. والله به خدا محمدی نبودی ببینی شهر آزاد گشت، خونه یاران پرسم گشته، محمدی نبودی ببینی شهر آزاد گشت، خونه یاران پرسم گشته، محمدی سی ببینی اینجا چه حالی داریم، اینجا عشق و صفاست چه احوالی داریم، همه راضی و عدالت برقرار، اینجا زندگی آینده داره، محمدیسی ببینی اینجا چه حالی داریم، اینجا عشق و صفاست چه احوالی داریم، همه راضی و عدالت برقرار، اینجا زندگی آینده داره. آیندم و تأمین و روشنه، دیگه کسی نیست واسه پول جون بکنه، درس مفت و کار ریخته فراوون، یک دولت که پشتش از قانون، شدیم الگوی حیثیت توی منطقه، همه عاشقمونم بدون دغدغه، از ادب میگیرن بگی ایرانیم، زن و مردم واسه سر و دست میشن، خب توی اقتصاد که تکتازیم، توی ورزش برنده سرشناسیم، تو هنر جهانی عالم سازیم، توی علمی رقیب و سرفرازیم، اینجا به دست بچی 16 ساله خونه انرژی هسته‌ای تولید میشه، اینجا تو مدرسه واسه سرگرمی داره سلول بنیادی تکثیر میشه، ترافیک نیست، دود نیست، هوا عالیه، دانشگاه برو زندون حالیه، هیچ زنی آزرده نیست از لباسش، کسی کشته نمیشه واسه انتقادش، همه خلاصه رفتی و جات خالیه، چون زندگی اینجا خوشحال.